سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دیریم در خدمت شما. تو این ویدیوی آموزشی ما میخوایم در مورد کانکت لیست صحبت کنیم. تو یکی از ویدیوهای قبلیمون ما در مورد اکسس لیست صحبت کردیم و اونجا گفتیم اکسس لیست سمت اکسس پوینت معنا پیدا میکنه و اکسس پوینت از این طریق میتونه کنترل کنه که چه استیشن های حق وصل شدن به اون رو دارن و چه استیشن های این حق رو ندارن. کانکت لیست زمانی معنا پیدا میکنه که شما روتر میکروتیکتون رو دارین به عنوان یک استیشن کانفیگ میکنین. تو این حالت شما میتونین بیاین بگین که از بین چند تا اکسس پوینت روتر شما که استیشن هست به چه اکسس پوینت حق وصل شدن داره و به چه اکسس پوینت حق وصل شدن نداره. حتی میتونین این رو بگین که به یک اکسس پوینت به شرطی میتونه وصل بشه که قدرت سیگنال اون اکسس پوینت، قدرتی که استیشن شما داره از اون دریافت میکنه، تو یک بازه خاصی باشه. این باعث میشه که استیشن شما به اکسس پوینتی که فاصله زیادی داره و یا قدرت سیگنال خوبی به هر دلیل نداره کانکت نشه. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. توی کانکت لیست هم شبیه چیزی که توی اکسس لیست داشتیم، شما یه مجموعه رول میتونین بنویسین. این رول ها شبیه اونجا به ترتیب چک میشه و اولین رولی که مچ بشه بقیه رول ها چک نمیشه. به عنوان مثال شما میتونین روی روتر میکروتیکتون که استیشن هست مشخص کنین که این استیشن به اکسس پوینت شماره 1 که تو شبکه شما وجود داره وصل نشه، اما به اکسس پوینت شماره 2 وصل بشه. شبیه اون چیزی که توی اکسس لیست داشتیم، اینجا هم برای شناسایی اکسس پوینت ها میاد از مک ادرس اون اکسس پوینت استفاده میکنه. یه فیلد مفیدی که تو پنجره کانکت لیست وجود داره فیلد سیگنال استرنگث رنج هست. تو اینجا شما میتونید مشخص کنین که استیشن شما به شرطی به یک اکسس پوینت وصل بشه که قدرت سیگنالی که از اون اکسس پوینت دریافت میکنه توی بازه خاص باشه. الان اینجا داریم میبینید که این بازه به صورت پیش‌فرض از منفی 120 دی بی ام شروع میشه تا مثبت 120 دی بی ام. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که یک رول بنویسیم که این رول باعث بشه که استیشن ما که روتر R1 هست به AP1 کانکت نشه و به AP2 کانکت بشه. ما تو شبکمون اینجا دو تا اکسس پوینت داریم، اکسس پوینت شماره 1 و اکسس پوینت شماره 2. هر دو تا این اکسس پوینت ها دارن یک SSID یکسان رو سرویس دهی میکنن یا ادورتایز میکنن. حالا ما به هر دلیلی میخوایم به اکسس پوینت شماره 1 وصل نشیم و به اکسس پوینت شماره 2 وصل بشیم. راهی که ما میتونیم شناسایی کنیم این اکسس پوینت ها رو از روی مک ادرسشه. پس ما تو کانکت لیست میگیم که به اکسس پوینت شماره 1 که مکش این هست من نمیخوام کانکت بشم، اما مشکلی با وصل شدن به اکسس پوینت شماره 2 ندارم. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وین باکس به روتر میکروتیکم وصل میشم، میرم تو قسمت وایرلس. من تو آزمایش قبلی رفتم تو سکیوریتی پروفایل مربوطه رو تعریف کردم. یعنی یه پریشیت کی تعریف کردم که دقیقاً متناسب با اون چیزی هست که سمت اکسس پوینت هم وجود داره. بعد رفتم تو قسمت اینترفیسز، تنظیمات بقیه قسمت ها رو هم انجام دادم. مثلا SSID رو ست کردم، همون سکیوریتی پروفایل رو انتخاب کردم، مود رو هم گذاشتم تو استیشن، بند مربوطه رو هم انتخاب کردم. بعد از اینکه این کارها رو انجام دادم، روتر من به یکی از این اکسس پوینت ها کانکت شد. من اگه الان برم تو تب رجیستریشنم میبینم روتر من به یک اکسس پوینتی کانکت شده که انتهای مکش هست HAC2. این مک متعلق به اکسس پوینت شماره 1 توی شبکه من هست که من نمیخوام به این اکسس پوینت وصل بشم. من میام روی این سطح تو جدول رجیستریشن راست کلیک میکنم و روی گزینه کپی تو کانکت لیست کلیک میکنم. یه لحظه ارتباط من با اون اکسس پوینت قطع میشه، اما من دوباره به همون اکسس پوینت که انتهای مکش هست HAC2 وصل میشم. اگر برم تو تب کانکت لیست میبینم یه سطر برای من اضافه شد. اگر من روی این سطر کلیک کنم میبینم که به صورت پیش‌فرض گفته به این مک ادرس، یعنی به این اکسس پوینت وصل بشه. اگر من تیک گزینه کانکت رو برش دارم و رو اوکی کلیک کنم، یعنی میگم به این اکسس پوینت که مکش این هست کانکت نشه. اگر دوباره برم تو جدول رجیستریشن میبینم این دفعه وصل شده به یک اکسس پوینت، اما انتهای مک این اکسس پوینت هست AA01. این همون اکسس پوینت شماره 2 تو شبکه من هست که من مشکلی ندارم با اینکه به این اکسس پوینت وصل بشم. اگر من برگردم توی تب کانکت لیست نگاه میکنم، گفتم به این اکسس پوینت که مکش این باشه نمیخوام کانکت بشم،
حالا SSIDش هر چیزی باشه میتونستم SSIDش هم مشخص کنم و قدرت سیگنال رو هم این فیلد رو هم گفتم تو هر بازه‌ای بود برام فرقی نمیکنه. یه آزمایش داریم ما اینجا. توی این آزمایش از ما خواسته شده رولی که توی قسمت کانکت لیست تو آزمایش قبلی نوشتیم و طوری ادیت کنیم که به استیشن ما اجازه وصل شدن به اکسس پوینت شماره 2 رو بده، به شرطی که قدرت سیگنال دریافتی از اون بین منفی 80 dBm تا مثبت 100 dBm باشه. پس اگر سیگنالی که استیشن ما از این اکسس پوینت دریافت میکنه بین این بازه باشه، استیشن ما میتونه به این اکسس پوینت وصل بشه. بعد از ما خواسته این رول رو طوری ادیتش کنیم، یعنی این بازه رو طوری کوچیکش کنیم که قدرت سیگنال دریافتی از اون اکسس پوینت شماره 2 سمت استیشن ما تو این بازه قرار نگیره، که این باعث میشه که استیشن ما به اون اکسس پوینت کانکت نشه. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من دوباره به روترم وصل میشم. توی تب کانکت لیست من الان یه رول داشتم که این رول اومده بود گفته بود به اکسس پوینت شماره 1 که مکش این هست کانکت نشد، که کانکت رو برداشته بودیم. الان استیشن من یا روتر من وصل به اکسس پوینت شماره 2. مک اکسس پوینت شماره 2 رو اگه نگاه کنین آخرش هست AA01. من روی این راست کلیک میکنم، میگم کپی تو کانکت لیست. یه لحظه ارتباط این استیشن با اون قطع میشه اما دوباره کانکت میشه. یه سطر برای من اینجا اضافه شدش. یه سطر اضافه شد که گفتش به این اکسس پوینت شماره 2 که مکش این هست میتونه کانکت بشه. محدوده قدرت سیگنال هم منفی 120 تا مثبت 120 هستش. رول هایی که توی کانکت لیست وجود داره شبیه رول هایی که تو اکسس لیست وجود داره، به ترتیب از بالا به پایین چک میشن و اولین رولی که مچ بشه بقیه رول ها چک نمیشه. الان ما اومدیم گفتیم که به این اکسس پوینت شماره 1 کانکت نشه، به این کانکت بشه. رفتار پیش‌فرضش هم این هست که اجازه کانکت شدن رو میده. اگر ما بخوایم این رفتار پیش‌فرض رو عوض کنیم، روی به علاوه کلیک میکنیم، یه رول می‌نویسیم، قسمت مک ادرس رو خالی میذاریم، یعنی هر مک ادرسی. بعد تیک کانکت رو برمی‌داریم، اوکی میکنیم، یعنی میگیم به این اکسس پوینت کانکت نشه، به این اکسس پوینت حق داره کانکت بشه و به هر اکسس پوینت دیگه هم نتونه کانکت بشه. واقعیتش اینه که الان رول اولی هم یه جورای اضافیه، ما عملا میتونیم رول اولیمون هم اینجا حذفش کنیم. من میرم چیزی که آزمایش از من خواسته بود و اینجا انجام میدم. روی این رول شماره 1 رول از 0 ایندکس خورده، دابل کلیک میکنم، میام بازه این رو عوض میکنم. آزمایش از من خواسته بود که اینو بذارم بازه منفی 80 تا مثبت 120. روی اوکی کلیک میکنم، میرم تو تب رجیستریشن. ارتباط من الان قطع شده اما دوباره وصل شد. نگاه میکنم میبینم که قدرت سیگنالی که من از اکسس پوینت دریافت میکنم منفی 65 منفی 70 تو این عددها هستش. آزمایش تو قسمت دومش از من خواسته بود که یه عددی رو تو کانکت لیست مشخص کنم که باعث بشه من به این اکسس پوینت دیگه وصل نشم. من اگر اینو بیام بذارم منفی 60 تا مثبت 120 مسلما وصل نمیشم. پس میرم تو کانکت لیست، اینو ادیتش میکنم، اینو به جای منفی 80 میگم منفی 60. روی اوکی کلیک میکنم، برم تو تب رجیستریشن. ارتباطم قطع شده، یه مقدارم صبر میکنم ببینم دوباره بهش وصل میشم یا نه. تا الان که وصل نشدم. اگر من برم لاگای روترم رو چک کنم، یعنی رو قسمت لاگ کلیک کنم، میبینم اینجا داره برای من یه سری لاگ میزنه. اگه من لاگ ها رو چک کنم میبینم به اکسس پوینت شماره 1 که مکش بود AC2 اجازه نمیده وصل شم، نشه not allowed by connect list، یعنی کانکت لیست اجازه نمیده. این سطح دیگر رو هم اگه من چک کنم میبینم که به اکسس پوینت شماره 2 که مکش بود AA02 به این هم اجازه نمیده، این هم از not allowed by connect list. بعد هم میاد میگه که هیچ شبکه‌ای وجود نداره که با اون شرایطی که تو کانکت لیست ذکر شده شما امکان وصل شدن بهشون داشته باشین. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردید.